سلام، سحرتون به خیر و خوشی، پر از برکت. امام رضا علیه السلام می‌فرماید کسی به حقیقت ایمان نمیرسه الا این سه خصلت رو داشته باشه: اهل شکیبایی در برابر مصیبات باشه، اهل برنامه ریزی در مسیر درست زندگیش باشه و اهل عبادت و ایمان و بندگی. امیدوارم که از ایمان انرژی بگیری در مسیر زندگی با برنامه درست به صبر و شکیبایی دست پیدا کنید. مهربان ترین مهربانم، همه زیبایی های عالم را به پیش کشاورده ای و من سرخوشم از عطر و حلاوت همه آنچه در این شبها و روزها عرضه داشته ای، از شادی پرشوری که در وجود اوقاتم ریخته ای، از سرگشتگی های شبانه و تشنگی های روزانه. اصلا تو این وقت، زمان و عصر رمضان را چنین آفریده ای، هر سحر عاشقانه ترین عاشقانه هایت را در گوشم زمزمه می کنی و من چون کودک نوپا با زبان الکن تکرار می کنم و روحم پر می کشد تا آنجا که در وهم هم نگنجد، آنجا که تو می گویی مرا بخوانید و من با همه وجودم باز می خوانم: اللهم انی اسألک من بهائک من بهائک بأبهاه. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. عرض سلام و ادب محضر ولی نعمتمون حضرت حجت عجل الله تعالی فرجه شریف و سلام و درود بیکران به محضر شما بینندگان عزیز، میهمانان خاص ضیافت الله. خیلی خوش آمدید به برنامه ادب حضور و امیدوارم که این سحر هم مانند سحرهای گذشته از برنامه لذت ببرید و در این ماه که فرمودن عشق ورزی رو فرا بگیرید. ببینید، خدای متعال یاد ما داده در این ماه اهل محبت و مهربانی باشید. خود خدا هم عامل به این آموزشه، درهای رحمتش رو بیش از پیش باز کرده و هزاران هزار نفر رو در هر شب میبخشه. یعنی آی بنده من، اگر میخوایی از من یاد بگیری، نگاه کن، تو هم میتونی هم بخشنده باشی هم پوزش پذیر. اگر کسی خطایی کرد و به تو مراجعه کرد و از تو طلب بخشش کرد، تو هم پذیرا باش و او رو ببخش، که این کار از مردانگی و بزرگی انسانهای عابد الهی است. ذنوبنا بين يديك أستغفرك اللهم منها ونتوب إليك. تتحبب إلينا بالنعم ونعارضك بالذنوب. خيرك إلينا نازل وشرنا إليك صار. ولم يزال ولا يزال ملك كريم يأتيك عنا بعمل قبيل، فلا يمنعك ذلك من أن تحوطنا بنعمك
وتتفضل علينا بآلاء. خیلی خوش آمدید، سحر خوبی رو براتون آرزو میکنم. توی این لحظاتی که خدا درهای رحمتش رو به روی ما باز کرده، سعی کنیم برای همدیگر خیر و خوبی رو بخوایم. توی این شبها سعی کردیم در محضر کارشناسان محترم پیرامون عبد خوب و بحث عبودیت، حالا در روایات و احادیث و به تعبیری در قالب دعاها نگاه بکنیم و صحبتمون و گفتگومون رو ادامه بدیم. در قرآن کریم به عنوان کتاب راهنما اسامی بیش از 25 پیغمبر رو آورده، پیامبران و حضرات معصومین و تمام اولیاء الهی. یکی از بهترین شاخصه هاشون عبد بودنشونه. توی قرآن کریم این 25 پیامبر رو، تعداد زیادیشون رو به عنوان عبدالله خداوند متعال معرفی میکنه، مانند حضرت نوح، حضرت موسی، حضرت عیسی و خاصه وجود نازنین حضرت ختمی مرتبت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله. نمازی که میخوانیم قاعدتا با این خصوصیت به وجود نازنین پیغمبر سلام میدیم. پس این که یک کسی بنده خدا باشه، عبد الهی باشه، خیلی چیز بدی نیست، بلکه یک فخره، بلکه یک احترامه، بلکه یک مقام و درجه است. بله، عبد بودن، سرسپرده بودن در مقام غیر از خدا و اهل بیت هیچ جا نداره. لذا میبینید با ورود اسلام اون مباحث بردگی و عبد بودن تغییر میکنه فضا، و حضرات معصومین هم خودشون سعی میکردن که این فضا رو تغییر بدن. اگرم کسی رو تحت عنوان غلام پیش خودشون می آوردن، به او آزادگی می دادن، تعلیماتی رو به او یاد دادن و بعد آزادش می کردن، به جهت اینکه مردم یاد بگیرن در خونه خدا فقط باید عبد بود. حالا اگر کسی از این خصیصه خودش رو بالاتر ببینه، العیاذ بالله، و بخواد تکبر ببرزه، می شود شیطان رانده شده. اگر هم پایین تر ببینه، که یعنی خدا رو اطاعت نخواهد بکنه. ولیکن اگر بیاد پا در این دایره بگذاره، اون وقته که مقام والا داره. یه مثال بزنم، یه مثال کاربردی عینی. مثلا شما ببینید توی زیارتنامه وجود نازنین علمدار کربلا، حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام با اون همه فضائلی که داره، وقتی میخواییم سلام بدیم، امام معصوم به ما اینجوری یاد دادن، بگید السلام علیک ایها العبد الصالح. عبد، عبدی که نیکوکار بوده، عبدی که درستکار بوده. این یعنی مقام خاص برای یک کسی که همه جوره خودش رو خرج اسلام، دین و مولای خودش کرده. پس من و شما هم اگر بخواییم جایی پیدا بکنیم، باید عبد خالص سرسپرده الهی باشیم. اون وقت میشه همون حدیثی که در ابتدای برنامه خوندم، دین شناس باشیم و دیندار، اهل شکیبایی در برابر سختی ها و اهل برنامه ریزی و برنامه های درست زندگی، که مسلماً عبادت و اطاعت رأس اون برنامه ریزی قرار خواهد گرفت. یه بخش رو ببینیم، برگردیم سوال تلاوت قرآنی رو با هم بخونیم و فرصتمون رو تنظیم بکنیم برای اینکه در محضر کارشناس عزیزمون باشیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت شما بینندگان عزیز و روزداران گرامی. انشالله روزهاتون رو خوب گرفتین، بدن سالم، سرحال، و ادامه راه رو هم همینطور ادامه بدیم تا اینکه انشالله با افتخار و سربلندی کل ماه مبارک رمضان رو بتونیم روزه‌دار باشیم. یکی از نکاتی که شرع مقدس اسلام هم به عنوان هم یک مسئله شرعی بهش اشاره میکنه، هم یک مسئله بهداشتی،
اینه که غذای باقی مانده بین دندان ها و در فضای دهان اگر بلعیده بشه روزه انسان رو باطل میکنه، به عنوان یک خوراکیست. خب این به ما نوید چی رو میده؟ به ما این دستور رو میده که باید دهانمون رو از مواد غذایی زائد پاک کنیم. این یک به نظر من گذروندن ایام خوبی است و یک آزمایش و امتحان و تمرین خوبی است برای اینکه ما همیشه بهداشت دهان و دندانمون رو در طول سال هم بتونیم رعایت بکنیم. تو این 30 روز خداوند تبارک و تعالی برمون واجب کرده که اگر دهانت غذا توش باشه و این خورده های غذا داخل معدت بشه و به فضای دهان وارد فضای حلقت بشه، روزت رو باطل میکنه. پس حواست جمع باشه که دهانت رو بشوری و چیزی تو دهانت نباشه. این به ما یاد میده که در طول سال هم بهداشت دهان و دندان رو رعایت بکنیم. یکی از نعمتهای خوب الهیست دندان سالم. اون عزیزانی که گرفتار دندان پزشکی و هزینه های هنگفته شدن میدونن که بنده چی عرض میکنم. لذا یک مسواک، اونم با چوب مسواک طبیعی که به چوب عراق معروفه، میتونه دهان و دندانتون رو پاکسازی بکنه، خوشبو بکنه. تو طول روزم انشالله دهانتون بوی خوبی بده و با مؤمنین و روزداران دیگه که میخواید صحبت بکنید از بوی دهان شما آزار نبینن. انشالله موفق و سالم و سربلند باشین. یا علی مدد. خب بینندگان عزیز خیلی خوش آمدین، انشاءالله وقتتون پر از برکت باشه. انشاءالله سوال 13 در سحر 13 رو تقدیم شما کنم. سوال مسابقات قرآنی برنامه‌مون رو. سوال 13 از این قراره که زیرنویس هم داره میشه، میتونید ببینید و با منم همراهی بکنید. در کدام سوره از قرآن کریم پیرامون اصحاب المشأمه و اصحاب المیمنه صحبت شده است؟ گزینه اول سوره مبارکه فجر، گزینه دوم سوره مبارکه بلد، گزینه سوم سوره مبارکه شمس و گزینه چهارم سوره مبارکه ناس. کافیه گزینه صحیح رو برای ما عددش رو بفرستی و انشاءالله تا ساعت 12 به قید قرعه به یک نفر مانند این عزیزی که با شماره 0916 و چهار شماره آخر 4718 برنده و یا برگزیده مسابقه قبل بودن. من یکی دو بار گفتم برنده، دوستان خوب و خوش‌ذوق هم به من تذکر دادن تو قائل به این هستی که شیعیان همه برندن. پس اصلاح میکنم، این عزیزمون برگزیده است بین تمام دوستانی که در این مسابقه قرآنی شرکت کردن. اجازه بدید دیگه وقت رو از دست ندم، بریم محضر سید بزرگوار صدیق مکرم و استاد گرانقدرم از حجت الاسلام سید محمد قروی عزیز. سلام. سلام علیکم. وقت شما بخیر باشه. تقبل الله اعمالک. تقبل الله اعمالک. خیلی خوش آمدید. بسم الله الرحمن الرحیم و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین و لعنت الله علی اعدائهم اجمعین. بس پیرامون دعا و بندگی بود. بله. رسیدیم به این که دلائلی داره دعا مستجاب نمیشه. من یه روایتی رو از وجود زیجود آقا زین العابدین سلام الله علیه رصد میکردم. حضرت میفرمویان که از ذنوب التی ترد و دعا، گناهانی هست باعث میشه دعا رد بشه. یکی سوء النیه، بدی نیت. من نیتم اینه که فلانی بیچاره بشه، فلانی گرفتار بشه، فلانی خلاصه نتونه اوج بگیره، نیتم نیت درستی نیست. با اون که او هم محب امیر المؤمنین سلام الله علیه، که ما در اون روایت داریم یه شتربانی داشتن حضرت رضا سلام الله علیه، وقتی رسیدن به خراسان، این با اون که ناسبی بود حالات و احوالات حضرت رو دیده بود، گرایش پیدا کرده بود به حضرت. وقتی خواست خداحافظی بکنه گفت آقا یه مطلبی بگید من استفاده کنم. حضرت فرمود کن محبا لآل محمد و ان کنت فاسقا،
و محبن لمحبیهم و انکانو فاسقین، دوست بدار آل رسول رو ولو خودت فاسقی، دوست بدار دوستداران اهل بیت رو ولو دوستداران اهل بیت فاسقن. من چند شب پیش بود یه کلیپ کسی برام فرستاد، متاسفانه از یه آقای با لباس روحانیت داشت صحبت میکرد، میگفت یهودی که به قول معروف دروغ نگه بهتر از شیعه ایست که دروغ بگه. میاد چشش رو درست کنه اصلا کور میکنه، ابروش رو درست کنه کورش میکنه. این بدبختی ها رو ما داریم، بعضی ها اشتباه برداشت میکنن. بابا روایت اینو میگه، میفرماید دوست بدار آل رسول و ولو دوستداران اهل بیت هم فاسق باشن. یعنی اگه یه زن بی حجاب دیدی از بی حجابیش تبری بجو، اما از خودش رو خودش حق نداری تبری بجویی. خودش که ولا و محب امیرالمؤمنینه، شیعه مرتضی علی هم نباشه محب امیرالمؤمنین سلام الله علیه. فلذا این نیت ها باعث میشه که انسان دعاش مستجاب نشه. دوم و خبث و سریره، خباثت باطن. سوم و نفاق مع الاخوان، درویی با برادران. نفاق چیه؟ طرف جلو ما میاد میگه آجا نوکرم، همین که میری پشت سرت غیبت میکنه، نفاقه. و نکته بعد و ترک و تصدیق بالاجابه، این خیلی تو مردم عوام من زیاد دیدم. بهش میگی فلانی دعا کن، میگه ای بابا دعای ما که مستجاب نمیشه، اگه این حرفو بزنه دعاش مستجاب نمیشه. باید نسبت به خدا حسن ظن داشته باشه تا دعا مستجاب بشه. حالا در بیاناتی که من در کنار ظن مؤمن هستم. احسن احسن. بعد فرمودن و تأخیر و صلوات المفروضات حتی تذهب اوقاتها. یکی از دلایل این که دعا مستجاب نمیشه، انسان نمازهاشو تأخیر بندازه که از وقتش خارج بشه. طرف نگاه میکنی از اون گفتن وقتش هم آزاده، میتونه نماز بخونه، اما هی عقب میندازه تو از بین بره وقتش. اینم باعث میشه که انسان دعاش مستجاب نشه. و نکته بعد و ترک و تقرب الله عز و جل بالبر و صدقه. یکی از نکات دیگه فرمودن که تقرب نجستن به خدای متعال با نیکوکاری و صدقه. خود صدقه دادن یکی از عوامل نظر الهیه. احسن. خود این که انسان کار خیر بکنه، تو روایت داریم صدقه میدید قبل از این که به فقیر برسه به دست خدا میرسه و بخواید از اون گرفتار براتون دعا کنه، همون لحظه بگو آقا منو دعا کن، من مریض دارم، من گرفتاری دارم. و نکته بعد فرمودن و استعمال البواء و الفحش فی القول. یکی از نکات دیگه فرمودن بدزبانی و زشتگویی. بعضی آقا زبانشون عادت کرده به کلمات رکیک، که حدیث داریم الجنت و حرامون علا کل فاحش ان یدخلها. خدا میگه من بهشتم و بر آدمای فحاش حرام کردم، تو بهشتم آدمای فحاش رو راه نمیدم. و عفت کلام بر زیبایی فرد اضافه میکنه. بهترین زمانش هم حضرت آقای موسوی، بهترین زمان برای اصلاح تو همین مارمزونه. بله. که اصلا ثمره روزه چیه؟ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. خدا روزه رو احسن شاید به تقوا برسیم. خب که تو همین خطبه ورود به ماه مبارک رمضان پیغمبر یه عبارتی دارن، من حسن منکم فی هذا الشهر خلقه او خلقه کان له جوازا علی الصراط. فرمودن کسی که تو ماه رمضان اخلاقش رو اصلاح کنه، این یه برگ عبور میشه براش برای رد شدن از پل صراط. بهترین زمان تو این زمانیه که انسان روزه میگیره، مبارزه با نفس میکنه، میتونه کم کم با خواهش های نفسانی خودش قشنگ مبارزه بکنه، حتی نسبت به این کلماتش دقت نظر بکنه، اصلاح بشه. چون خلق با خلق فرقش همینه، خلق مربوط به جسمه. خب شاید خیلیش دست من نباشه، قد شما آقا اینقدره، قد من این اندازه است،
دست ما نیست، صورتمون اینه، دست ما. اما خلق ولو این که وراثت و ژنتیک اثرگذار باشه که ما هم قبول داریم، بابای بدخلاق، مادر بدخلاق رو نوزاد اثر گذاشتن، ولی قابل تغییره، میشه عوضش کرد. و این نکته رو هم اضافه کنم، تو تعابیر روایات داریم ما اصلا 3 نوع روزه داریم، یه روزه عام داریم، یه روزه خاص داریم، یه روزه خاص الخاص داریم. گفتن روزه عام چیه؟ فرمود چیزی نخوری، چیزی نیاشون، عدم خوردن آشان. روزه خاص روزه است که چشم و گوش و زبان روزه باشه، ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسئولا. روزه خاص الخاص چیه؟ انسان فکر گناه هم نکنه. الله. اگه کسی بتونه به این مقام برسه، به این جایگاه برسه، به حقیقت روزداری رسیده. حقیقتا این همون نکته است که حضرت باری تعالی، حدیث قدسیه، فرمودن از صوم لی و انا اجزی به یا اجزا به، من پاداشش خودم میدم چون برای منه. حالا اگه مجهول بخونیم، بعضی از علما مجهول میخوندن، اگه مجهول بخونیم میگه از صوم لی و انا اجزا به، یعنی خودم جزای روزه دارم. الله اکبر. که حالا اینجا بحث اخلاص داره، جعل الله الصيام تثبيتا للاخلاص، اینا بحث‌های دیگری داره. حالا شما هر موقع به من اجازه بدین بازم وقت دارین. بله، بله. بعد الله فاصله رو اعلام خواهد. مثلا یکی از نکاتی که من دیدم بعضی از آقایون تو کتاباشون ذکر کردن، عدم شناخت خداوند باعث میشه دعا مستجاب نشه، عدم باور به حجت‌های الهی و عدم توسل به اونها، سوم عدم پیروی از قرآن و سنت، چهارم قساوت قلب و غفلت از خدا، پنجم اصرار بر گناه، اینا باعث میشه دعا مستجاب. دروغ گفتن، بدزبانی، تأخیر نمازهای واجب که گفتیم، ستم کردن به مردم و ضایع کردن حقوقشون، طرف تو خیابون داره رد میشه، میزنه آینه بغل ماشین مردم رو میشکنه، فرار میکنه. خب این دلائلی است که دعا مستجاب نشه. دهم لقمه و کسب حرام. الله اکبر. آقا حرام از داره در اون شعر خیلی قشنگه، حرام از دل برد یاد خدا را، نمایت تیر قلب با صفا را. دیگه خودتون انقدر بزرگوار ماشاءالله هم اهل مطالبه و اهل فن و همنشینی با علما غیر از معلم بزرگوار نشستید، دیگه این حرفا رو بلدید. کربلای مولا امام حسین فرمود ملعت بطونکم من الحرام. 11 همراه داشتن اسباب گناه. بعضیا تو خونه هاشون آلات موسیقی متاسفانه نرد و که من رد شدم. آره. قطع رحم نمودن. طرف نگامون 10 سال با برادرش قهره، با خواهرش قهره. کفران نعمتهای الهی، خدا بهش همسر خوب داده، بچه خوب داده، زندگی خوب داده، یه الحمدلله تو زبونش نیست. خیلی شکر نعمت، نعمت از ارزون که تو روایت داریم، وقت دارم این جمله رو عرض کنم. تو روایت داریم که یک کسی داشت دعای طولانی میخون، حضرت امیر رسیدن فرمودن که تمام دعاها تو 4 جمله خلاصه شده. 1 الحمدلله علی کل نعمه، هم میکنی همه نعم. 2 اسأل الله من کل خیر، از خدا درخواست میکنم همه خوبی. 3 اعوذ بالله من کل شر، پناه میبرم به خدا همه شرور و بدی. و جمله 4 استغفر الله من کل ذنب، استغفار میکنم از همه گناهان. که حالا توضیح داره خدمت شما هست. بسیار عالی، خیلی متشکر. اینقدر پربار و سریع که دیگه سلامت. من محو گفتار از آقای عربی هستم. بریم یه فاصله بگیریم، برگردیم باز در خدمت شما باشیم. سر سفره سیره امیرالمؤمنین و گفتار و مطالب امیرالمؤمنین هستیم در باب خردمندی و تفکر ورزی. امیرالمؤمنین می‌فرماید خردمندی را سودمندترین ثروت می‌دانست. خب این وجود نازنین داره به ما می‌فرماید یه مقداری فکر بکنیم. الانم خیلی این واژه خرد ببینید زیاد به کار میره، خرد جمعی، خرد ورزی. کم حرفی را نشانه کمال عقل برمی شمرد. آدمایی که عاقلند
کمتر حرف می زنند. می گفت عقل بیشتر در درخشش حرص و آز زمین می خورد. وقتی آدم حریص می شه، وقتی طمع‌کار می شه، با همه ی قوه عقلش می بینید زمین می خوره و گاهی مواقع هم نمی تونه حتی بلند شه. زمانی از او پرسیدند خردمند را برای ما وصف کن. فرمود عاقل کسی است که هر چیزی را در جای خود نهد و به هر چیزی به اندازه ارزش واقعیش اهمیت دهد. گفتند جاهل را برای ما توصیف کن. فرمود وصف کردم. عاقل کسیه که بدونه هر کسی رو به اندازه خودش بهش بها بده. هر چیزی یه قیمتی تو این عالم داره. وقتی همه فکرت شد پول، تو فراتر از قیمت پول و ثروت داری بهش بها میدی و چیزهای دیگه تو این عالم. جملات مولا رو نسبت بهش فکر کنی. شوخی کردن بیش از حد و نابجا را از آفتهای خرد برمی شمرد و می فرمود هیچ انسانی شوخی نکند جز آن که مقداری از خردش را از دهانش پرانده است. اینکه شوخی زیاد می کنند، لودگی می کنند به اصطلاح. اینها خب دارن در واقع به نوعی دیدیدم گاهی مواقع اینایی که خیلی دیگه شورش رو در میارن، افرادی که دارن میبینن میگن دیوانه است این شخص. ها، حضرت داره اشاره به این نکته میکنه. برای عقل چنان مقامی باور داشت که میفرمود مؤمن تا خردمند نشده ایمان نیاورده است، زیرا ایمان تشخیص و باور به مکتب خوشبختی آفرین اسلام است و جز در پرتوی خرد نمیتوان به ایمان رسید. یعنی مؤمن خودش عاقله، همین که ایمان آورده عاقله و الحمدلله ما سر سفره امیرالمؤمنین. کم خردی آدمی در سه مورد شناخته میشود. آدمی بی عقل رو میخواید بشناسید، سه مورد. در مسائل نامربوط به خودش سخن میگوید. تخصصش رو نداری، دو نفر دیگه دارن با هم حرف میزنن، برای چی میپری تو حرفشون؟ حضرت میفرماید اینجور آدم ها یه مقداری عقلشون انگار کمه. چیزی را که از وی نپرسند پاسخ میدهد. من دارم با یکی دیگه صحبت میکنم، یه جمله ای را از یکی دیگه دارم میپرسم، میپره تو حرف جواب میده. بی اندیشه وارد کارها میشود. ای پشت دستش میزنه میگه ای کاش تو این کار ورود پیدا نمیکردی، ای کاش من این معامله رو انجام نمیدادم، فکرم نکرده بابتش، مشورت نکرده. ممکنه مشورت بکنی، فکرم بکنی، بازم شکست داشته باشی، یب نداره. اما بی فکر وارد شدن یه شکست و زمین خوردن مضاعفه. خانم آقایان وقتتون بخیر انشاءالله. کماکان محضر شما هستیم با برنامه ادب حضور و در محضر سعید بزرگوار جناب آقای قروی. آقا اون افرادی که دعا برشون مستجاب نمیشد رو بله ادامه داره؟ بله بله. خب بشنویم، من یکی دو تا سوال دیگه از منظر شما دارم. یکی از اون افرادی که دعاشون مستجاب نمیشه عاق والدین هستن، کسایی که عاق پدر و مادر میشن، که تو حدیث هم داریم بوی بهش از مسیر 500 سال تا 1000 سال به مشام میرسه. سه تا دسته بوی بهش به مشامشون نمیرسه. یک شیخون زان، پیر مرد اهل فحشا. دوم قاطع الرحم. سوم عاق الوالدین. لا اله. حالا روایات اینا مختلفه، من تمام این باب روایات رو دیدم در کافی، آداب و دعای کافی، اونجا همه اینا رو آورده مرحوم کلینی رضوان الله تعالی علیه. در بعضی از تعابیر داره بوی بهش از مسیر 500 سال به مشام، در بعضی از روایات در مسیر 1000 سال به مشام میرسه. یه وقت بینندگان نتیجه این کلام آره سوال یه وقت تو ذهنشون آره ایجاد نشه، نه عدد نباشه، نتیجه این که از بهش بهره ای نخواهد. احسن. یه موقع یه جوونی توی دانشگاه شاهرود به من گفت که حاج آقا حالا بو بهش به مشامم نرسه چطور میشه؟ گفتم تا حالا تفرج رفتی؟ رفته باشم. آره. گفت رفتم.
بودم تا حالا شده کباب نداشته باشی بو کباب به مشامت بخوره کیف میکنی؟ گفت بله. گفتم اینا انقدر بیچاره هم خدا بوی بهشتم از اینا دریغ میکنه. خودشو که ندارن هیچی بوش هم ندارن. وقتی یه داستان اینجا داره خیلی به درد ماه رمضان میخوره، اصلا برای ماه مبارک رمضانه. پیغمبر اکرم خب میدونید کنار وقتی مسجد نبی برپا شد ستونا مثل حالا نبود بوتون آرمه باشه و اینها، نخلی بود و چوبی بود. پیغمبر تکیه میزد به یه چوبی که بعدها شد حنانه، سخنرانی میکرد. بله. عباس عموی پیغمبر اومد گفت آقا من یه غلامی دارم نجاره، اجازه میدید یه منبر سه پله براتون درست کنه؟ حضرت اجازه دادن، منبر آماده شد. پیغمبر تا اومد فاصله بگیره از این ستون چوب و بفرمایید که درختی که خوش شده به حسب ظاهر ما نمیفهمیم. بله. اما قرآن اینو تایید میکنه ان من شاین لا یسبه به حمد ولکن لا تفقهون تسبیحه، هر موجودی ذکری داره. این ستون صدا نالش بلند شد، گو یا رسول الله ناله من جهتش اینه من با شما معنوس شدم، اما شما داری از من فاصله میگیری، من به خاطر فراقی که ایجاد داره میشه ناله میزنم. پیغمبر فرمود میخوای خدا بخوام تو دنیا دوباره سرسبز بشی و میوه بدی یا میخوای در بهشت دائما سرمدا باش؟ گفت دنیا فانی است، من بهشت رو میخوام. راضی شدی؟ درس برای ما به واقعا آمدن زویل الناس خب به شهوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطره من الذهب والفضه والخیل المسومه والانعام والحرث ذلک متاع الحیات الدنیا والله عنده حسن المآب. پیغمبر پاشو گذاشت رو پله اول، فرمود آمین، پله دوم آمین، پله سوم آمین، نشستن رو عرشه منبر. اصحاب خواهش کردن گفتن آقا دلیل این سه تا آمین شما چی بود؟ حضرت فرمودن پله اول که پامو گذاشتم جبرئیل این چنین حالا بگیم دعا یا نفرین کرد، گفت از رحمت خدا دور باشد کسی که نام شما را بشنود و بر شما و آل شما صلوات نفرستد. اللهم صل علی محمد و آل محمد عجل فرجهم و الانعدام اجمعین. دومین پله که پامو گذاشتم جبرئیل دعا کرد از رحمت خدا دور باشد کسی که آب والدین بشه. سوم پله که پامو گذاشتم جبرئیل دعا کرد از رحمت خدا دور باشد کسی که ماه رمضان بگذرد ولی خدا از او نگذرد. الله اکبر. فان الشقی من حرم غفران الله في هذا الشهر العظیم. بدبخت اونیه که ماه رمضان بگذره، هر شب ماه رمضان چقدر خدا میبخشه، شب عید فطر به اندازه کل ماه رمضان میبخشه. وقتی همچی سفره با برکتی و بعضیا قد نمیدونن، خارج از بحث نشیم، آب قل والدین حضرت آقای موسوی من تجربه کردم والله العلی العظیم تو سحر ماه رمضان دارم میگم این ایام هم دعای مجیر رو خیلی میخونن عزیزان ما. سحر شروع شد ایام البیز، پیغمبرم فرمود سفارش کرد به خواندن دعای مجیر که باعث ریزش گناهان میشه، مغفرت میشه، باعث نزول رحمت و رزق و روزی فراوان میشه. خب تو این سحر دارم عرض میکنم این نکته مهم رو که من آقا تو زندگیم حدیثش رو دیده بودم که حلال ترین پول ها خرج زن و بچه میشه و پدر و مادر. آقا ما هر موقع خرج والدین مثلا بردمشون یه غذایی، یه کربلایی، یه مشهدی، بله، به اضعاف مضاعف برگشته. خوش به سعادت زود به همون نشون دادن که آقا فکر نکنی اگر یکی مثل من باشه دستش خالی میشه جور دیگه درستش. آقا من گاهی به رفقا میگم آب در کوزه و ما تشنه لبان میگردیم. بله. دستت نمیرسد گر بر آستان مولا مشهد بیا که فرقی با کربلا ندارن. زیارت امام رضا افضل از زیارت امام حسین به کلام امام بله جواب. بله به کلام امام جواب. خب نمیتونم مشهدم برم حاج آقا، حرم حضرت معصومه ان لله حرما و هو مکه و لرسوله حرما و هو المدینه و لامیر المؤمنین. برای والدینه آفرین اونو چه کنیم؟ الان شما یک تجربه آره مسجل شخصی آره. حالا رو گفت فرمودید من الان والدینم نیستن که خدمت بهشون خدا رحمتش خدا امواد شما رحمت. الان من چه کنم؟ شاید بینندگان زیادی هم اتفاقا اینم میطلبن تو عالم برزخ خدا دست والدین رو باز گذاشته. بله. در راضی شدن و ناراضی شدن. بله. مثلا کسی مثل شما
تو صراط مستقیم امیر المؤمنین الهی انشاءالله. پدر و مادر ولو از شما، آقا من دارم مثال اینجوری میزنم، ولو از شما ناراضی باشن شما دعاشون میکنی، پدر و مادر تو عالم برزخ شما رو دعا میکنن. با. اگر کسی تو دنیا والدین ازش راضین، پدر مادر میمیره، پدر و مادر میبینن این بچه نمیاد سر مزار، خیرات و مبرات نمیکنه، ولو به یه صلوات این کارا رو انجام نمیده، تو عالم برزخ بچه‌شون رو آب میکنن. این نکته مهمیه. بله. فکر نکنیم آقا والدین فقط مال این دنیا است. حتی اونها اون طرف هم میتوانن حقوقی رو از ما طلب کنن و اگر به نتیجه نرسه همین فرمایش از ذات طبق روایات آق میکنن. داستانم دارم، نمیدونم بگم یا نه. یک کتابی از اصفهان برام آوردن به نام خطبای پیشین. من این روایت اونجا دیدم. وجود خاتم الانبیا از کنار قبرستان رد میشد. بله. فرمودن به اصحاب بیاید داخل قبرستان. وارد قبرستان شدن با سلام و با اون آدابی که داشتن. اومدن کنار قبری ایستادن. به اصحاب گفتن صاحب این قبر رو میشناسی؟ گفتن آقا صاحب این قبر یه جوونی بوده آق مادر شده. لا لا. پیغمبر فرمود برید بگید مادرش بیاد. رفتن گفتن مادره میگه نمیاد. پیغمبر فرمود بگید امر پیغمبره. با این ترفند آوردنش. پیغمبر فرمود مادر بچه تو آق کردی؟ بله. چیکار کرده؟ گفت یا رسول الله این بچه وقتی به دنیا اومد پدرش از دنیا رفت، من خودم هم برش مادری کردم هم پدری کردم. به سن 17-18 سالگی که رسید دیدم به درد ازدواج میخوره، براش همسر انتخاب کردم، دو تا اتاق تو خانه خودم در اختیارش قرار دادم. یه روز پسرم رفته بود سر کار، من داشتم تو خونه کنار تنور نون درست میکردم، پسرم خسته که آمد عروس من در گوش پسر من چغلی منو کرد، پسرم با حالت عصبانیت منو بلند کرد کرد تو تنور. لا لا. صورتم سوخت و دلم سوخت. گفتم پسر خدا مرگت بده. به مدتی نکشید پسرم از دنیا رفت. پیغمبر فرمود الغضب و مفتاح و کل شر، عصبانیت کلید همه بدی هاست، اصلا نیمی از جنون عصبانیت. اما از امت منه داره عذاب میشه به خاطر من ازش بگذر. این پیغمبری که همه انبیا قیامت میگن رب به نفسی خودم خودم، اما این آقا میگه رب به امتی، که ندا میاد ولی سوف یعطی که رب و کف ترزم. وجود زیجود حضرت خاتم هرچی اصرار کرد گفت خدایا به حق پیغمبر عذابشو زیاد کن. دل مادره شکسته بود. پیغمبر فرمود سلمان ابوذر برید بگید فاطمه علی ابن ابی طالب امام حسن امام حسین بیا. همگی آمدن وارد شدن. حضرت رو کرد به امیر المؤمنین علی جان تو شفاعت این جوانو بکن. حضرت امیر صلوات الله علی اومدن شفاعت کردن. اما این زنه سرش آورد بالا گفت خدایا به حق علی ابن ابی طالب عذاب بچه‌مو دو چندان کن. دایم. فاطمه جان تو بیا. حضرت زهرا اومد خدایا به حق حضرت زهرا عذاب بچه‌مو زیاد. حسن هم همینطور. یه وقت پیغمبر یک نگاه نافذی به ابی عبدالله کرد. فرمود حسین کار توه. ابی عبدالله اومد جلو. فرمود مادر من حسینم. کربلا بین دو نهر آب. لب سر منو با لب تشنه جدا میکنن. به خاطر من از بچت بگذر که اگه نگذری من امامه از سرم بر میدارم. گریه میکنم، از گریه من زمین و آسمان به گریه میفتن. به خاطر من بگذر. زنه سرش آورد و به آسمان گفت خدا به امام حسین بچم رو ببخش که من بخشید. پیغمبر رو کردن به این خانوم. گفتن چطور شد نه شفاعت من، نه علی ابن ابی طالب، نه حضرت مجتبی، نه علی ابن، هیچ کدومو قبول نکرد، اما شفاعت حسینمو قبول کردی. گفت یا رسول الله سرمو آوردم رو به آسمان، دیدم صفی از ملائکه دارن التماس میکنن مادر به حسین بگذر که اگه او سرش رو برهنه کنه، امامه برداره و گریه کنه، زمین و آسمان، ملائکت الله، عرشیان و فرشیان به گریه میفتن. آرام کردن ملائکه کار آسونی نیست. من به حسین بخشیدم. السلام علیک یا شفیع المسلمین. خ...
خوب جای آوردیمون آقا، یکی دو خط مهمونمون میکنی بزرگواری با اون صدای زیبایی که میدونن ما راه تو انتخاب کردیم حسین، و از غیر تو اجتناب کردیم حسین جانه. ما را اگر از حساب پروایی نیست روی کرمت حساب کردیم حسین، عالم همه قطرند و دریاست حسین، خوبان همه بندند و مولاست حسین، ترسم که شفاعت کند از قاتل خیش از بس که کرم دارد و آغاز حسین، افتاده بود وجود زیجود ابی عبدالله تو گودان، دید سینش سنگینی میکنه نگاه کرد دید شمر ملون، صدا زد شم جای بلندی نشستی، یه روزی جام رو سینه پیغمبر بود، یومون علا صدر المصطفی و یومون علا وجه السلام. عجب شعری همیسته چار بیت و التماس دام، تو آن حسین غریبی که روز عاشورام جهان مصالحه کردی به کهن پیرهنی، تو آن حسین غریبی که در کنار فرات شدی شهید و نکردی ز آب تر دهنی، تو آن حسین غریبی که زیر خنجر شب به فکر درد و غم شیعان خیشدنی، گفت شم پشو دنیا تاباد میکنم آخرت تمام اینطور، گفت حسین من وعده یزید و با تو عوض نمی کن. آقا فرمود روبند تو بردار، دیدی لک و پیس، فرمود پیغمبر به من خبر داده بود قاتل تو مثل سگ ابلغ میمونه و موهاش مثل خوک میمونه، هر کاری کرد دستشو بگیره مرتکب این خطا نشه خودش قبول نکرد، الهی بمیرم برام یا ابا عبدالله. من میخوام بگم شمر معلوم تو که زدی خنجر بنجر، ای کاش آب داده بودی آقای ما رو، هر شب جمعه مادرش میاد کربلا ای میگه بنای بنای، قتلوک قتلوک و ما عرفوک و من شرب الماء منعوک. الحمد لله رب العالمین، احسنتم و طیب الله انفسکم، خدا بر عزت شما بیامرزد، در نوکری برای این خاندان مستدام باشه، دعا بفرمایید لذت ببرید. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. یه دعایی در تعقیبات مشترک، خیلی دعای مهمی است، گناهان 60 ساله انسانو میبخشه، تو بعضی ازدواج گناهان 40 داره، 40 ساله انسان گناه 60 ساله. اللهم ان مغفرتك ارجى من عملي و ان رحمتك اوسع من ذنبي، اللهم ان كان ذنبي عندك عظيما فعفوك اعظم من ذنبي، اللهم ان لم اكن اهلا ان ابلغ رحمتك فرحمتك اهل ان تبلغني وتسعني لانها وسعت كل شيء. قريب بدين مضمون
خدایا گناه من خیلی کوچیک‌تر از عفو توست. خدا خیرتون بده. الحمدلله رب العالمین. انشاءالله همواره تحت عنایات حضرات معصومین صلوات الله علیهم اجمعین باشید و سرزنده و سلامت. خیلی متشکرم که امروز هم پای این گیرنده بودید و برنامه ادب حضور رو دیدید. توی فرصت باقی مونده من اجازه بدید سوال سحر 13 رو یکی بار دیگه خیلی سریع بگم. در کدام سوره از قرآن پیرامون اصحاب المشأمه و اصحاب المیمنه صحبت شده است؟ گزینه یک سوره مبارکه فجر، گزینه دو سوره بلد، گزینه سوم سوره شمس و گزینه چهارم سوره ناس. گزینه صحیح رو هم برای ما ارسال می‌فرمایید و به قید قرعه به یک برگزیده هدیه تقدیم خواهد شد. الهی که سلامت و تندرست باشید. دعا برای ظهور آقا حجت ابن الحسن که با فرج او فرج بر همه امور حاصل خواهد شد فراموشتون نشه. لبتون خندون، دلتون خالی از غم و غصه. حق نگهدارتون. یا علی مدد. نعشق تاب که بریزم نه آه تا که برارم به حیرتم که در خانه خدا چه بیارم سیاه روی و سیاه نامه و سیاه شده روزم به غیر اشک خجالت به درگاه تو چه دارم تمام روز قیامم گرم نگاه بداری هنوزم نتوانم گناه خود بشمارم همه مصیبتم این است در لحظه که بگویی به گوشه کفنم جرم خویش را بنگارم به محضر تو به محضر تو گناه کرده باز رزق تو خوردم قسم به ذات تو با تو چنین نبود قرارم اگر که زیر سرم اگر که زیر سرم دست رحمت تو نباشد چگونه صورت خود را به خاک قبر گذارم گمان نبود که عمری حضور چون تو خدایی به معصیت گذرد صبح و شام و لیل و نهارم چگونه تاب بیارم چگونه تاب بیارم عضو عضو وجودم اگر که قبر دهد اگر که قبر دهد با چنین گناه فشارم به اولیات قسم به اولیات قسم از ارادتم نشود کم هزار بار هزار بار
بسوزی اگر ز خشم بنارم.